خب دوستای عزیز، در قدم نخست would rather would rather خب اینا چی معنی میشه و در کجا میتونیم استفادهش بکنیم؟ would rather معنیش از ترجیح دادن، برتری دادن، یعنی یک چیزی را نسبت به چیزی دیگر شما برتری میتین یا ترجیح میتین. would rather ترجیح دادن. و یاد داشته باشین که would به تنهایی خواهد معنی میشه، اما در اینجا زمان با rather یک جا میشه، ترجیح دادن معنی میکنیم. کلمه rather معنیش میشه ترجیحاً یا به نسبته و خاطر همین کلمه است که would rather معنیش میشه باز ترجیح دادن یا نسبت دادن. would rather is used for giving preferences. would rather is used for giving preferences. would rather میگه استفاده میشه به خاطر دادن ترجیح یا برتری. زمانی که شما بین اشیا یا چیزها و جاها اینا برتری میتین یا برتری را بیان میکنین یا ترجیح دادن بیان میکنین، در زمان حال ما از would rather استفاده میکنیم. به طور مثال اینجا میگم که I would rather read معنیش است که ترجیح میدهم بخوانم. I would rather read یعنی این که بین دو عمل، یکی خواندن و یکی هم رفتن، بین این دوتا من ایره ترجیح میدم، ایره برتری میدم، میگم I would rather read ترجیح میدهم بخوانم. و یاد داشته باشین زمانی که شما would rather استفاده میکنین بعدش فعل در حالت اولش، در حالت اصلیش استفاده میکنین. I would rather read ترجیح میدهم بخوانم. مثلا میشه مثالای دیگه بتیم I would rather study, I would rather drive, I would rather listen to music. مثال های دیگهش هست. و یاد داشته باشین که would rather با حالت اول فعل استفاده میکنین. ترجیح میدهم بخوانم I would rather read. یک چیز دیگه که در مکالمه would به شکل would تلفظ نمیکنیم، یا به شکل add میگن، add کوتاش میکنیم add rather add rather read ترجیح میدهم بخوانم. یا میشه بگیم که I'd rather go یا I would rather go معنیش ترجیح میدهم بروم. باز هم go در حالت اصلی، در حالت اول، و would rather بیان میکنه برتری دادن یا ترجیح دادن. I would rather go ترجیح میدهم بروم. یا هم اگر زمان ما بخوایم به جای would rather یک عوضی، کلمه عوضی داشته باشیم، اون کلمه prefer است. prefer هم به عین معنا و به عین موضوع استفاده میشه. به طور مثال میتونیم بگیم که I prefer to read. فرقش چیست؟ فرقش است که با prefer ما to استفاده میکنیم، یعنی شکل infinitive استفاده میکنیم. حالت اول فعل نه، to را هم امرایش استفاده میکنیم. معنیش ترجیح میدهم بخوانم. عین معنا را میده. I prefer to read. اگر ایره بخواین با would rather بیان کنین میگن که I would rather read. باز که would rather to رو طرف میکنین، پاک میکنین، حذف میکنین، ولی با prefer to استفاده میشه. I prefer to read. ترجیح میدهم بخوانم. یا I prefer to go ترجیح میدهم بروم. prefer با to جمع فعل، would rather با حالت اول فعل بدون to در معنی یکی هستن، کدام فرق ندارن. زمانی که ما بخوایم که دو برتری را یا دو ترجیح را با هم مقایسه بکنیم و از بین دوتا یکیش انتخاب بکنیم، به چه شکل ما را بیان میکنیم؟ به طور مثال میگم I would rather read than go. معنیش چیست؟ ترجیح میدهم که بخوانم نسبت به ای که بروم. ترجیح میدهم بخوانم تا بروم. یعنی که من
نسبت به این دو عملها یا در مقایسه با این دو عملها ایشه ترجیح میتم به ایش برتری میتم. بیانش I would rather read than go. اینی then در اینجا تا معنی میشه تا و همیشه با would rather than استفاده میشه. ایره ما میتونیم با prefer هم بیان کنیم. I prefer reading to going. باید داشته باشین زمانی که شما مقایسه میکنین برتری تا نه باز با prefer شکل ing فعل استفاده میکنین و بجای then to استفاده میکنین. I prefer reading to going معنیش ترجیح میدهم بخوانم تا بروم. یا همچنان میتونیم به این شکل بگوییم که I prefer to read rather than to go. I prefer to read rather than to go. معنیش است که ترجیح میدهم بخوانم تا بروم. و یاد داشته باشین دوستای عزیز اینی to، ای rather than و اینی then هر سهش معنی تا این که یا بجای این که معنی میشه. then و to و همچنان rather than معنیش است تا این که یا بجای این که. به طور مثال I would rather read than go. ترجیح میدهم بخوانم بجای این که بروم. ترجیح میدهم بخوانم تا این که بروم. یا اینجا ترجیح میدهم بخوانم rather than تا این که یا بجای این که بروم. این معنی رو می در سه جمله. دلتان دوستای عزیز کی جمله رو استفاده میکنین؟ ای رو استفاده میکنین یا ای رو استفاده میکنین؟ زمانی که شما بین دو برتری یکیش مقایسه میکنین یا یکیش انتخاب میکنین به شکل اینا رو میتونین استفاده بکنین. با would rather than، با prefer شکل ing فعل امرای to، یا هم با prefer to جمع فعل rather than و بعدش to جمع فعل دیگه استفاده کنین. I would rather be rich than handsome. معنیش چیست؟ ترجیح میدهم پولدار باشم به جای این که مقبول باشم. I would rather be rich than handsome. در اینجا بی دیگه حالت اول فعل هست، معنی بودن میته، در شکل اول استفاده شده و then هم تا این که معنی میشه قبلا خواندیم. یا میشه بگیم I prefer being rich to handsome. ترجیح میدهم پولدار باشم به جای این که مقبول باشم. اینجا prefer با شکل ing فعل استفاده شده و تو همراه شده و در وسط از یکی از این دوتا یک شما برتری میدیم. در اینجا دیگه پولدار بودن ترجیح میدیم. یا هم میشه بگیم که I would rather eat at home than at a restaurant. معنیش من غذا خوردن در خانه را به رستوران ترجیح میدهم. I would rather eat at home than at a restaurant. میشه رقم هم بگیم I prefer eating at home to a restaurant. این معنی را میده ولی فرقش است که prefer با ing ولی would rather با شکل اول فعل و در مقایسهش اینجا then و اینجا چی؟ to استفاده میشه. یا هم I would rather live in the suburbs than a city. معنیش من زندگی در روستا را به شهر ترجیح میدهم. یا هم میشه بگیم I prefer living in suburbs to city. من زندگی در روستا را به شهر ترجیح میدهم. باز هم prefer با شکل ing فعل و در شکل مقایسش با to. یعنی اینجا دیگه شما یک اسم ترجیح که میتین نسبت به دیگهش مقایسه میکنین یک to در وسط استفاده میکنین و در اینجا then استفاده میکنین.